بخش بعدی فستیوال ایرانیان ادینبرا تو موزه ملی اسکاتلند بود. این بخش هدفش معرفی فشن و مد ایرانی، همینطور طراحای جوون ایرانی بود که بعضیشون تو ایران زندگی میکنن و طرح‌هاشون رو برای نمایش به فستیوال فرستادن. توی اتاق پشت صحنه مدل‌های ایرانی و غیر ایرانی مشغول آماده شدن بودن و سارا و بقیه هم مشغول برنامه‌ریزی کت‌واک. بیرون یعنی طبقه پایین هم آزاده خواننده جوون ایرانی با آهنگای قشنگی که میخوند تماشاچی‌ها رو حسابی سرگرم کرده بود. و اما خود کت‌واک با طرح‌های دیبا شروع شد که پر از سمبول‌های تاریخی و سنتی بود. دلم امروز به آرومی خود خو کرده وای جونم وای یاد چشمون سیاهش منو جادو کرده وای جونم وای لباسه مورد علاقه من اما طرح‌های کوروش غربی بودن که ترم توشون به کار رفته بود. دلم پیش بر میزنه به هر دری در میزنه به هر خونه سر میزنه. آخرین طرح‌ها هم که توشون خیلی شجاعانه از رنگ استفاده شده بود از نغمه کیومرثی بودن. به نظر من تم مدرن تری هم نسبت به بقیه داشتن. همه این طرح‌هایی که الان توی فشن شو با هم دیگه دیدیم الهام گرفته بودن از طرح‌های خیلی خیلی قدیمی ایرانی، طرح‌های سنتی که توی این قسمت موزه کنار همون فشن شو یه چند تا تیکه از لباس‌های قدیمی ایرانی مال مثلا 400 سال پیش رو به نمایش گذاشتن به خاطر پارچه‌های زیبایی که داره. بریم با هم دیگه چند تاشو ببینیم. طرح‌هاش خیلی بانمکن. اولین چیزی که من دیدم این دامنه بود که خیلی خیلی کوتاهه. اصلا باورش نمیشه که مثلا دامن خالی اینو بپوشن، ولی خب شلیت هست دیگه، اسمش رو حتما شنیدین. مال قرن 19 از اصفهان هم اومده. باعث جالبی که الان شنیدم داشتن میگفتن راجبش این بود که طراحی که این دامن طراحی کرده بود رفته بوده اروپا سفر، بعد از روی لباس بالریانا این دامن طراحی کرده بود که اون موقع تو ایران خیلی هم مد شده، تو اصفهان خصوصا خیلی مد شده بوده شلیته. اون شلوارم خیلی شلوار گشاد و بزرگی به نظر میاد، ولی پارچه خیلی خوشگله که بوته جقه داره. بعد روی توضیحش اون حتی از این دامنه هم قدیمی تره. روی توضیحش نوشته که این شلوار رو روی یه شلوار دیگه میپوشیدن که مثلا شلوارای چند لایه مد بوده اون زمان تو ایران. البته این که خیلی بزرگه الان اینجا نوشته که اینو اول میبستن، شلوار گشاد بوده دیگه، بعد روش یه کمربند میومده، کمربنده رو که صفر میکردن اینجا حالت مثل دامن شلواری وای میستاده. اینو اگه گفتین چیه؟ نوشته که روبنده بوده. خانم‌ها اون بالاش اگه دقت کنین 2 تا بندینک داره، اینجوری میبستن، بندینکاش هم مینداختن پشت گوششون. دیشب تو مراسم افتتاحیه ایشون یعنی آقای فیلیپ گرند
کلی فارسی حرف زد. منم نشسته بودم اونجا گفتم خدایا چقدر روون، چقدر قشنگ شما فارسی صحبت می‌کنید. دلیلش چی هستن؟ دلیلش نمیدونم، من نمیدونم قشنگ حرف میزنم نه چرا یاد گرفتن؟ چرا یاد گرفتم؟ علاقه‌مند ایران بودم و فرهنگ و تاریخ ایران و جامعه معاصر ایران و همه چی. من دکترا در رشته انسانشناسی گرفتم و اون موقع چون تقریبا مربوط به ایران بودش مجبور شدم فارسی یاد بگیرم. البته قبل از اینکه دکترامو شروع کنم رفته بودم ایران، یه ماه تهران بودم، یه ذره تحقیق کردم اونجا، برای فوق لیسانس هم بود و 2 ماه تو دانشگاه اصفهان درس خوندم، یعنی فارسی خوندم. اونم حدود 9-10 سال پیش بود. یعنی حتی من که هیچ ماشینی رو نمیشناسم این آرمو ببینم، آرم پیکانو میشناسمش. این طرحی که گذاشتن اینجا مال یه خانمی به اسم فریش که طراحیشون کرده. یکی از دیزاینرایی که اینجا همین کنار اون فشن شویی که الان داشتن کاراشو اینجا به نمایش گذاشتن ولی خودش اینجا نیست. خسته نباشی. مرسی. خیلی این گوشواره‌ها با لباسا خیلی مچ بودن. آره. خودت انتخاب کرده بودی چه آره لباسی همه رو از انتخاب کردیم از خیلی قبل که با لباسایی که میپوشن همه مچ باشن، رنگای لباسا و استایلشون رو، و اینکه رو صورت‌ها انتخاب کردیم که به صورت‌های هر مدلی مثلا چه چیزی میاد. من 8 سال حدوداً این کارو میکنم. اینسپایر شدم از طرح‌ها، از شعرهای ایرانی. در واقع طرح‌های من همه دارای معنی و مفهومن و یه چیزی فراتر از فشن رو در واقع نشون میده. من خیلی اینسپیریشنم از شعراست. خیلی خب یه چیزی بپرسم ازت. حتما. من از این گوشواره‌ها یا گردنبندایی که خب حروف و یا کلمه و اینا هستن خب دیدم قبلا جاهای دیگه. تو اولین کسی بود که اینا طراحی کردی یا نه؟ خودم فکر می‌کنم 8 سال پیش که این کارو کردم اولین کسی بودم، ولی خب بعدش هر کی میاد همه فکر می‌کنن خودشون اولین نفر بودن. درنچه من هیچ کامنتی نمیتونم بدم که به کسی چیز بر نخوره، ولی فکر می‌کنم 8 سال پیش که من اولین کاری که 8 سال پیش ساختم و شد سیگنیچر من دل بود که اینجام هست که خودم اینو ساختمش اولین بار. فکر می‌کردم خب این کار منه، ولی خب بعدها هی اومد پشت سر من. یکی دیگه از ایرانی‌های موفقی که با این فستیوال همکاری کرده بود، گلشید مدیر و صاحب وبسایت علنگو بود. وبسایتی که تو نیویورک محل زندگی گلشید شکل گرفته و هدفش حمایت از طراحهای آندرگراند یا زیرزمینی ایرانیه. یکی از کارهایی که ما تصمیم گرفتیم بکنیم برای همکاری با این فستیوال این بود که تمام کارهایی که امروز توی این شوکیس شدن و معرفی شدن همزمان با شو روی وبسایت لایو شدن که هر کسی هر جای دنیا هست بتونه بخره. همه لباسایی که تو وبسایتتون میفروشین با همون قیمتی که خود دیزاینرها روش گذاشتن یا شما هیچ قیمتی روش نمیذارین؟ نه ما هیچ قیمتی روی کار نمیذاریم. شما چه سودی در میارین از وبسایت؟ ما 15% از هر فروشی برمی‌داریم که تقریبا تمام مخارج کلا این وبسایت رو بتونه تا حدی بپوشونه. به دلیل تحریم ها ما اجازه چون شرکت آمریکایی هستیم اجازه نداریم اگر کسی دایرکتلی از ایران به من تماس بگیره بگه من دارم ایران زندگی می‌کنم دارم اینو میسازم میتونم بیام، من متاسفانه مجبورم بگم نه، به این دلیل که ما پول به ایران رد و بدل نمی‌کنیم به دلیل تحریم هایی که بین ایران و آمریکا هست. ولی الان 1.5 سال که من دارم با وکیلا کار می‌کنم که این مجوز رو بگیرم. خیلی امیدوارم که به زودی مجوز رو بگیرم. این قسمت فستیوال توی موزه با اجرای آهنگ مرا ببوس از یک گروه کور اسکاتلندی تموم شد. آهنگ مرا ببوس بودش. گروه کور لاو یا همون عشق 200 نفر تقریبا اسکاتلندی بودن. آهنگش رو خوندن خیلی قشنگ. یکی از آهنگایی که من خیلی دوست دارم با صدای خیلی زیبای رکسانا ویل که فکر می‌کنم نصفش ایرانیه نصفش انگلیسی باشه. الان اینجاست می‌خوایم پیداش کنیم باش حرف بزنیم. خیلی لذت بردیم. خیلی قشنگ خوندی. یعنی من هم داشت اشکم میومد دیگه.
خب چیکار میکنین اینجا؟ من فکر کنم شما فیلمساز بودی. من فیلمساز هستم و خواننده. تو موزیک و فیلم کار می‌کنم. چند تا استعداد دارین؟ خب از اول بچه تئاتر بودم. خودت هم می‌دونی تو تئاتر موزیک و همه چی هست. دقیقاً همه چی هست. و بله. چه با تو قلبم همیشه موزیک هست. شما ایرانی انگلیسی؟ من دورگم. پدرم انگلیسی، مامانم ایرانیه. آخه تو ایران تا 8 سالگی 9 سالگی بزرگ شدم تهران، بعدا اومدیم لندن. ولی تو گروه ما یه گروه داریم به اسم گل، نیم ایرانی نیم بچه اسکاتلیش و انگلیسی و ایتالیایی و یونانی، جاز الکترونیکا. ولی ایرانیه، یعنی جاز ایرانی؟ بله. واو براتون میدم مرسی عالی. پس امشب من شما رو میبینم دیگه تو سامانه ها. از رکسانا خدافظی کردم و رفتم دنبال بقیه قسمت‌های فستیوال.